روزی به جای لعل و گهر سنگ ریزه ای بردم به زرگری که بر انگشتری نهد. بنشاندش به حلقه زرین عقیق وار، آنسان که داغ بر دل هر مشتری نهد. زرگر ز من ستاند و بر او خیره بنگریست، وانگه به خنده گفت که این سنگ ریزه چیست؟ حیف آیدم ز حلقه زرین که این نگین، ناچیز و خارمایه و بی قدر و بی بهاست. شایان دست مردم گوهرشناس نیست، در زیر پا فکن که بر انگشتری خطاست. هر سنگ بدگهر نه سزاوار زینت است، با زر سرخ سنگ سیه را چه نسبت است؟ گفتم به خشم زرگر ظاهر پرست را که ای خواجه لعل نیز ز آغوش سنگ خواست. زان رو گرانبهاست که همتای آن کم است، آری هر آنچه نیست فراوان گرانبهاست. وین سنگ ریزه ای که فراچنگ من بود، خوارش مبین که لعل گران سنگ من بود.